لینا مامان عشقم مایستدی کن عشقم عشق من بیا ببینم کارت دارم ماما اونا اینجا نیستن که رفتم بیرون زندایی گفت هر وقت اومدم لنا رو بیار پیش اگه یک دو سه دارم میدونی چی کار میکنم؟ مرغا رو دارم پلاستیک میگیرم میخوای بگم اگه مرغا رو پلاستیک بشید بخواه یه چیزی تو گوشه میای بریم؟ اله؟ چکر مامان شد خشکل مامان شد آره بشین اینجا نگاه مامانی کن ببین چیکار میکنه تا بعد ببریمش تو یخچالمون فردا بشین نیفتی تو میخوای چیکار کنی؟ نگاه اینجوری یک دو سه زنگ مدرسه خانوم بیا پیش تا ساعت 6 یک و دو و سه و چهار پنج و شیش و هفت هی بگو یه دونه رون میذاریم ما یه دونه سینه میذاریم ما بگو یه دونه رون یه دونه سینه میذاریم ما ماما دیدم دیدی؟ مامان گورینی بیاری تنت بردار نه جولی نبیو مرگی به نه برداری نبودی اگان جولی نبیو خدا کنه او داشته بایی من پرات واجشتان خواه میشه الان دمپایی نداری بایسته تا بعد بیام بیارم به چی سلام میکنی؟ خودت اومدی نیت کنم او داشته بایی خدایا او داشته بایی اینقدر او داریم خوشحال بیام
رحمون مامانمونه یه مال مامان میاد ببوری رحمون مامانمونه اینجا کجا مامان؟ الان میارمش شیر میخوای مامان شیر میخوای؟ همون سلام برای باید اون شیر کاکائو خراب شده اونو نخوریم اون شیر رو براش بیار اون بفرما اینم شیر بیا و خامه نه شیر با شیرینی بخور اونو بذار سر جاش لیوان اون پایین در بیارین چون اینا رو وایت تک زدم فعلا نمیتونین ازش استفاده یه لیوان بیار دوتا آوردی؟ برای کی؟ عمو ایدی که اینجا نیست کجاست؟ رفته سر کار رفته کار کنه پول در بیاره برای چی؟ برای خودش برای تو مامان برام امسا خب وایسا تا برات شیر بریزم پیشم بیا بیارین برای کی؟ بذارش توی یخچال برای عمو ایدی خب برو بذارش طوری نیست برو بذارش مامان بیا برش چیه مامان؟ بیا ببرش برای کی میخوای؟ برای امو ایدی ای قربونت برم من دوران خیلی وابسته آقای دیوی اپراتور و خیلی نگران مامان بیا خیلی ها اینجا بذار چی بکنم؟ مامان جان. اینجا بکش اینجا نه نمیخواد شیر بخوری؟ یه مشاوری صحبت کن مامان باشی جنینا با چی میخوای بخوری؟ اما اپراتور دوست داره با شیرینی بخوری ماما اما اپراتور دوست داره با شیرینی بخوری این یه این دو خوش پاپیا میتونی خودت بیاری؟ نه خودت بیا من خسته شدم اوی من قبول تو برم تو چیکار کردی که خسته شدی؟ اومدی باشگاه با مامان؟ دیگه چیکار کردی تو باشگاه؟ اینجوری خب دیگه پاشو انجام بده اینجا انجام بده نه باید بلند شه انجام بده انجام بده دویدی؟ دیگه چیکار کردی؟ خب دیگه آفرین دیگه چیکار کردی؟ اومدم عقب خب اومدم تو باشگاه آقا عیدیه مامان انا سلام آقا عیدی خوبی؟ چی داری ماما ایدی؟ شیر میگه لنا میگه شیر داریم اما عیدی شیر برات هم گذاشت توی یخچال گفت هر وقت اومدی امو عیدی شیر بخوره دستش در نکنه پکون نشکنه مهمونمونه کار من انجام دادم چی شدی پدر باید امروز کارشن؟ سی باشگاه مالا زنگزیان و استان ممنون استان درومه گو هر وقت که چشی گن ممنون اگر خود اداره ورزش راضیه رئیس اداره ورزش راضیه شما مشکلی نداره ترین رو کار کنید یه فقط رئیس هیئت اداره کارشکنی کنه حالا اگه ترام یه سری به استان بزنم بینم من ترام چه کنم یا آقا خیلی داره گیره ده به ما یعنی چی به تشکیلات داره فلان ها ایران سلام چی که نیست خبر زنگ نده امروز والا بیکار نبیم اصلا باش ما در خدمتون نوازم خواهد بود سلامت کنین اختیار داره من امروز سر کاره من چه دیدم دستتون در نکنه ممنون قربان شما خدا نگهدار سلام دست کوچولوفتی رو
سیبیلو سیبیلو بگیرش دست. تمام میدم. چی؟ ما نه باید بگی شکسته. اشکال نداره عزیزم. جانم سر شکسته؟ اشکال نداره. چی؟ دونه بهشون دادی؟ نمیتونه کار کنه. بگو چی؟ خودشون آب دارن مامان. خودشون آب دارن. به خدا دارن. میتونی بری قفسشون رو بری تا دونه براشون. برو با کمک عمو اپراتور قفس دونه هاشو بردار بیا. ببریمشون کجا؟ رفته تو لونش. رفتن تو خونهشون خوابیدن. تخم مرغ میخوای؟ باشه عزیزم. تخم مرغ هم میدم. ها؟ بیا اشکال. گشنت مامان؟ قربونت برم. باشه تا ظرفامو بشورم برات یه غذای خیلی خوشمزه درست میکنم. لینا مامان بیا بالا عزیزم. تو نباید که بری تو کوچه. قربونت برم. بیا وسیله رو جمع کنی. میخوایم غذا درست کنیم. الو خوبی آقای دی سلامتی؟ ممنون تشکر. در همین چونه و همزه بیزن لنا هم پایینه. بینیش؟ خوبی دیمه. لنا هم بیار بالا. سلام. حال شما؟ احوال شما؟ چه خبر؟ سلامت باشید. شیطونه چی کنی پوچه؟ این شیطون هم هر چشی بوم بیو بالا را با اخلا بازی کنه. چی کنی دماغش دیگه؟ زخمه. تمام زخمه. بفرمایید ببین برق نوریم بیشتر نمیره تمام چوی یه چی بیارم.
عاشقشم میخوام کمکش بکشم شازلان جورش کنم اینا رو بشوری؟ ای خدا ای خدا دخترمون رو تمیز کرد؟ آره. وای مامانی جا راست چرا گذاشتی؟ برو صافشون کن ببینم میتونی؟ ای وای جان چی؟ باید بذاری سرد شه آقا ایدی چه خبر؟ خوبی سلامتی. فکر کردم نیه ها؟ فکر کردم نیه نه همین تا زنگ زدی بیا من رسیام به مال بان تا برای سریعت بزنم. دمت گرم. چه خبره چی می‌بینی؟ هیچ ما هم تمیزکاری طبق معمول پس چی یکم کردی اون جریان؟ درگیر باشگاهمون نه اون نامه نه چی باشگاه چی؟ باشگاه فعلا درگیر نه، شما نه، امروز بله. آخر روزمه که خب خبر داغه برو لیوان بیاد سر کنم. خب امروز آخرین روزمه فعلا تا برم ببینم بعد ایترام یه نامه‌ای بسونم برم باشگاه یا نه حالا تا ببینم صبح چون صبح تعطیل جمعه یا هرچی مشکلی یهو باهاتون میرسه تو دوباره. نامه رو بردم توی وکیل تا ببینم من صحت داره درست نیست تا ببینم چی خب سلامت. سلامت اینا چی تو کوره پشت داری؟ کوچیشه نیست بالا یه چیزی نه همسایه رو میگه میگه چه؟ با ما نیست. چیه ماما قهر کردیم؟ الو سلام خوبی سلامتی ممنون تشکر لطف داریم اختیار داریم سلامت کنی سلام. تشکر در خدمتون جان چه؟ الان مثلا باید چه بکنم؟ اینا بیا. خب نه چی تو کوره پشت داری؟ کوره پشت چی داری؟ خب چی داری؟ مامانی خون برداشتون باش خودت برداشتی؟ مطمئنین شما مرخصش کرده؟ باشه چشم ممنونم از لطفتون تشکر ممنون. ها؟ نامه که نوروز دوش آورد دایمون خب ایگو تقلبیه یعنی چی؟ علاقه چی بکنی؟ ایگو سارگل به بیمارستان مرخص کردن خب طول درمان یه هفته وشتاین که او رو بود بعد برم زندان خبری سی برای شده؟ باید برم من یابو نرم خبری انا پاشو ای من باید یه. انا پاشو ای برو دنبال مامانت الینا رو نیاری؟ یا من بیدشم ماشین تیمون شدی برو یه بقیتون امیتی جان خبری کجا؟ خیلی بریم پیشنهی فامیلا چی بکنی؟
سراغ زینه دوباره باید بحث نکنی یه حرف اصلا نداره. بحث بکنم بحثم داره بابا این چی طوریه یه حرف به اون بزنن میره ما زنده یا مرده ما اصلا الان باید چی بکنم اگه زنده تا الان کو قبرستونی بید اگه هم مرده قبرش کورونه اصلا گویفاتش او قبر که نشونه مدام اصلا احساس کنم هیچ مرده سرش نیسته یعنی واقعا اینقدر عصبیم با هر سلاغم میدارم سر خود به خود هره بالا نیبود چیز کنی برای به طریق بشید نامه بسید ایترام بابا نقش قبل اصلا نقش قبل میخواد به نظر ما او قبری که نانوره اصلا که نقش قبل میخواد چیزی که یارنده نمایی علکیه اصلا موضوع بوداره زنگ همین نوروز بزنیم از زمانتش نبودیم نه نوروز بعد خوش که من درو میگویم برای بهش کارشناسی مو نونم درستی یا نه اگه نوروز هم یه حرف برمون نیزه ما هیچ وقت نیدایمش اصلا نوروز هیچ کاریه چه بگم والا نون یعنی آدم هر چی خواه زندگیش آروم بو هر چی خواه اصلا سمت مشکل نره هم مشکل سیش تراشه واقعا یک مردمون بسیار نفهمی گیر موثر خیلی بیشتر پیسه پسند من میخوام اینجا بشم. اینو اصلا بیا آقا ایدی همون رو باسم تیگه سلام خوبی؟ سوالی دیگه داره؟ من تازه اومدم. روش خوب فاطمه دوی میگه بیا داخل برم تو. آقای دوست هر ماشنا بود جنانه نیبده خب اما سیگه شده بله. خوبی؟ سلامتی؟ سلام. احوالت؟ بهتری؟ نه بله سلام. ما بیمار بش اذیت نش کارت خوبه بهتره؟ بله سلام. حالا اول سر جرو میام سلام اول سر جرو میام باد ولی حالا که میام تو دیمت بچه بیام یکم آرومتر رو بیام جون همی بچه جون خود بیا حقیقت با من بگو جون ما بیمار آجی اذیت نکن گناه داره داداشی چه اتفاق سی محمد بسا که او نامه که تو دوی و نوروز ایگان تقلبیه حالا من خبر ندارم نورم اصلا در مامان غیر یه دست برگرده گم صعب چه خاص برای یعنی زنده؟ گز ها زنده بیده ما به کار و چی نترسون دستید بگم هستی خانه دستید دست زنده بگینی ترم میخوام رای ازاشی هیچ کلون نسته بچه زنده رای ازاشی بگم غیر یه دفعه نازنگ ازای به خاطر مون در نه خبرش داد نه هندونو من خیلی در هیدن طلاق بودیم چیده تایستم یعنی همه نقشه هم مثل محمد بی؟ در روی خواهی ترم بریزم بعد متصالح بدهی ترم ایره واسو خواهم رای زای خواهم گفتم چیش کلون هستم در بعد چندی دیگه یه ولی از زنگ
ایسان نه خبرش دارو نه دونو کورو نه نهات ما خون حال روز که وقت دی بینید تو بخما خیلی ناراحتم سیده چه زیت چه دمسی اما ایسده سیال روز ما فریای زغیده چی با؟ آدم میره داشته بود بخواه با یک دروسی کنه یه همین جغله که خواستم باشه خلاص خیلی باید رسیدی؟ اگه آدم میره زنده یا با یک دروسی کنه نه من کمکش بیم من خیلی کمکم کرده بیم بیشتر کمکش کردم میخواستم الان هم که این میره زنده بهتر من خوشحالم اتفاقا یعنی خواهد اقل این همه بلا تکلیفی خلاص رو بید خدای ما والا خبرش نوریم غیر هموی دازای زیده ای سرطان خبرش دوریم ندونی کوره نیده هموی یک دازای زیده گرونه نگده کار بیریم هنده این نده خبر همش دوریم الان رو به نظر خود شما را همش نارم چه بده جریان هونه و وکیل چنه سیرکی جلو مثلا میشه که والا همون با چی گرم من خوش معرفی چیرم دنونو کلار دوری چی هرچی حرفشون هم دست رو میاد پاسا بید ما دنونو در بایم و نم و چی دادیم و هر خبر دارم در هونه نم در مصفرات دنونو و چی کلار دوری چی همون چند مدت که دنا تیتون بی محمد اومه سرایزه اصلا نه ایگو آتا نو همون سوچ تصاف چی دیگه بی بعدش در اصلا که خام را ازاش دنی خام را ازاش چه خمه گندور که نوش کنه اون سبو مزنده هم تایر رو دیون زنی دست شماره اینی هم نداشته بگم گیه بچی لیا معرفی کنم را اونه نه باش بگه تا بفروش نه ای ساعت ده خبرش نه ساعتی خیلی باید زغیل روسی کنی حتی نیست نه خبری دنبالش بیر ساعتی بانا هلاش که فاتی در بخاطر دیون معاله خواهم زیتی و دیون چی دوره دیون هلالم کده من یاد سال روز افتار می مقصر تو نبی مقصر کسی که مثل قبرش شده که گیوستان قبرش خواهد ده هلالو که بوهش ده خب عمری نبیده تاید بیام تی یازده یا بزنم یا بپرسم حتی اون موقعی که اون گیران بردیم هم هیچ عکس العملی نشون نداد زنگ وش نزدی اصلا شماره نهاشتم چه زنگ بزنم گی خمرای ازای چی هیچ که نونسته بومزنی تا یه رو شده زنگ زیسی اونه هم یه شماره اینی من دیسته دخه من خیلی پشیمونه و بیان خیلی نه بوش دست لعنت کنه بوش قبل شیفات نه قربونه حالا یه کار چه کنم که باش دنا بیر با اجازه بسیار آمدی خزار تا باش دیوانه هدایت کن اختیار بود خدا بسیار آمدی جواب